عامل بعدی همون بیماری هجرز یا حجاره هست. سلام، امروز میخوام در رابطه با بیماری کولیباسیلوس در طیور مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید کولیباسیلوس جزو بیماری‌های عفونی گرم منفی در طیور هست. معمولا این بیماری یا این میکروب و باکتری در دستگاه و گوارش طیور به رشد خودش ادامه میده. اینم بستگی داره به بیوسکیوریتی شما و حفاظت زیستی شما، چقدر فارم خودتون رو در واقع حفاظت کرده باشید، چقدر فارم خودتون رو مراقبت کرده باشید. معمولا این بیماری در بیرون از بدن نمیتونه زنده بمونه. عامل بیماری اشرشیا کولای هست یا کولای هست. این بیماری بین 4 هفتگی به بعد معمولا طیور رو درگیر میکنه، ولی طبق تحقیقات از روز اول هم میتونه درگیری خودش رو داشته باشه و فارم شما رو درگیر کنه. حتما باید مراقبت‌های لازم رو داشته باشید تا در واقع از گزند این بیماری در امان باشید. این بیماری معمولاً تلفات 5% رو میگیره. در کل دنیا هم رایج هست. معمولاً همه مرغداری‌ها به نوعی با این بیماری درگیر هستن. این هم به خاطر این هست که معمولاً اون حفاظت زیستی رو در واقع رعایت نمی‌کنن. بهداشت یه مقدار رعایت نمیشه، مسائل ضد عفونی بیشتر اهمیت داده نمیشه و به تبع آن این بیماری معمولاً حمله میکنه و این باکتری فارم رو درگیر میکنه. اما بریم به نشانه های بیماری و ببینیم که این بیماری چه نشانه هایی از خودش بروز میده. معمولا در وهله اول کاهش مصرف دان رو داریم. معمولا طیور میزان مصرف دانشون پایین میاد، کمتر میخورن، آب کمتری مصرف میکنن، دان کمتری مصرف میکنن. وقتی این اتفاق بیفته کاهش وزن به شدت به دنبالشون میاد. دوستان ببینید وقتی صحبت از کولیباسیل میکنیم و بیماری کولیباسیلوس میکنیم معمولا با کاهش وزن مواجه هستیم. باید خیلی مراقب باشیم که این مسئله اتفاق نیفته، چون خسارت بسیار بیشتری از بابت کاهش وزن ما در فارم طیور خودمون داریم. از بابتی همون تلفات 5% و ادامه بیماری که در بسیاری از طیور تا آخر عمرشون این بیماری را با خودشون حمل میکنن و معمولا خوب هم نمیشن. یعنی اونی که قلبش درگیر شده معمولا تا آخر عمرش با همون بیماری قلبی میره، یا اون که سپتیسمی داشته یا مشکلات دیگری داشته این رو به همراه خودش میکشه. سومین عامل که میتونیم بگیم علائم در واقع اسهال گچی هست. در طیور کاملا واضح و مشخص است. اگر این علامت رو دیدید بدونید که مبتلا به کولیباسیل شدید. معمولا طیوری که مبتلا به کولیباسیل شدن میشینن زمین و بیشتر اون حال بلند شدن رو ندارن، حال استفاده از غذا خوردن و آب رو ندارن. از اینجا و از بیحالی اینها، ژولیدگی اینها و افسردگی اینها شما میتونید پی ببرید که دچار این بیماری شدید. عامل بعدی همون بیماری هجرز یا حجاره هست. معمولا در بوقلمون‌ها بیشتر مشاهده میشه. نودول‌هایی معمولا روی روده‌های بوقلمون‌ها مشاهده میشه. اگر شما برید باز کنید میبینید که دچار بیماری هجرز یا حجاره یا کولیگرانولوما شدید که حتما باید این رو هم مورد بررسی قرار بدید. اما علائم داخلی طیور رو مورد بررسی قرار بدیم. چه علائم داخلی در اثر تشریح ما میبینیم؟ وقتی طیور رو که تلفات ازمون گرفت این رو ما تشریح میکنیم ببینیم که چه علائمی در داخلشون دیده میشه. اولا ما پریکاردیت رو داریم، یعنی اینکه دور قلب کاملا ملتهب هست و حالت اگزودایی رو داریم یا اکسودایی رو داریم که سلول ها در بدن طیور سم رو به بیرون منتقل میکنن، حالت سمی در بدن ایجاد میشه. سپتیسمی رو در طیور داریم، یعنی سم وارد خون میشه و وقتی وارد خون شد
در واقع تلفات رو از ما میگیره. در دام ها معمولا ماستیتیت داریم یا التهاب در واقع پستان ها رو داریم. در خود طیور مننژیت رو داریم، یعنی اینکه التهاب مغزی ایجاد میشه. اگر ما مغزش رو هم تشریح کنیم، باز کنیم، میبینیم که التهابی در مغز اینها وجود داره. معمولا دور قلب رو یک حالت باکتری های پنیری شکل میگیرند. دور ناف پر از باکتری و میکروب هست. از هر جهت که شما در واقع نگاه کنید، این بیماری و این باکتری به طیور ما حمله میکنه تا بتونه این رو از کار بندازه. باید خیلی مراقب باشیم که دچار این بیماری و این مشکل نشیم. اما چه راهکارها و مسائلی رو باید مد نظر بگیریم و چه پیشگیری هایی رو باید انجام بدیم؟ دوستان ببینید، در اول برنامه هم خدمت شما عزیزان عرض کردم حفاظت زیستی برای ما خیلی اهمیت داره. سعی کنید روزانه 2 بار تا 3 بار شما آبخوری و دانخوری های خودتون رو شستشو بدید. فرغون حمل غذا رو سعی کنید شستشو بدید. حتما از مواد ضد عفونی کننده در اطراف فارم خودتون استفاده کنید. حتما از آهک در کنار دیوارها بتونید استفاده کنید. ورودی و خروجی های خودتون رو کنترل کنید. پرندگان رو کنترل کنید. دانی که از بیرون میخرید سعی کنید این دانها رو کنترل کنید. ماشین هایی که از بیرون میان حتما این ماشین ها رو ضد عفونی کنید که ممکنه عامل انتقال بیماری به انبار شما باشن، به محوطه فارم شما باشن، که اینها رو اگر شما بتونید رعایت کنید و کارگران شما حتما باید بهداشت رو رعایت کنن. اگر به بیرون از فارم رفتن حتما موقع اومدن دوش بگیرن، لباس کار جدید رو بپوشند که عامل انتقال بیماری به داخل سالن نشن. اینها هم مواردی بود که دوستان باید در پیشگیری از اینها بتونن اینها رو مورد توجه قرار بدن. اما چه درمانی داره این بیماری دوستان؟ عامل بیماری عرض کردم که یک باکتری است به نام ایکولای یا اشرشیا کولای که جزو باکتری های گرم منفی هست. اولا یک نکته رو که خیلی مهمه قبل از اینکه درمان رو شروع کنید دوستان، حتما طیور خودتون رو به آزمایش بدید و بفهمید و بدونید که شما باید از آنتی بیوتیک های گرم منفی یا گرم مثبت میتونید استفاده کنید و از کدوم طیف از آنتی بیوتیک ها شما باید استفاده کنید، در چه دوزی باید استفاده کنید. حتما این موارد رو مورد توجه قرار بدید. بدون اینکه طیور رو آزمایش بدید از آنتی بیوتیک ها به هیچ وجه استفاده نکنید. سعی کنید وقتی که طیور شما درگیر هست در حد 2 درجه دمای سالن خودتون رو بالا ببرید، چون طیور در اثر عفونت‌های داخلی سردشون میشه. حتما 1-2 درجه دمای سالن فارم خودتون رو بالا ببرید. از مولتی ویتامین ها استفاده کنید تا اون میزان در واقع ایمنی بدن طیور خودتون رو بالا ببرید. اگر خواستید از آنتی بیوتیک هم استفاده کنید بدون اینکه با آزمایش بدید، میتونید از آنتی بیوتیک های وسیع الطیف مثل فلومکوین یا تتراسایکلین یا فوروزولیدون هم استفاده کنید تا بتونید در واقع کولیباسیلوز رو در فارم خودتون جمع و جور کنید. در حالت کلی اگر شما رعایت بهداشت رو در فارم خودتون داشته باشید، میزان تلفات و میزان هزینه هاتون پایین میاد و میتونید از این بیماری هم به خوبی عبور کنید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با مسئله کولیباسیل و یا اشرشیا کولا یا بیماری های مرتبط با این مسئله سوالی داشتید حتما کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.